خب دوستای عزیز، سلام. امروز میخوایم در مورد مکانیزم های دفاعی در نظریه فروید صحبت بکنیم. همینطوری که میدونیم فروید شخصیت انسان رو به سه بخش تقسیم میکنه: خود، نهاد و فراخود یا اید، ایگو، سوپر ایگو. و مکانیزم های دفاعی در بخش خود یا ایگو هستن و اونجا به صورت ناخودآگاه عمل میکنن. مکانیزم های دفاعی یک فرآیند روانشناختی هستند که به عنوان سپر محافظ در برابر عوامل استرس‌زا و تهدیدهای مختلف سلامت روان عمل میکنند. این مکانیزم ها در زیر سطح هوشیاری فرد عمل میکنه، یعنی به صورت ناخودآگاه و خودکار، اتوماتیک وار یه سری سازوکارها رو پیش میگیره که این سازوکارها باعث میشوند که فرد در برابر اضطراب‌های درک شده کمتر آسیب ببینه. یک جوری تحریف واقعیت‌ها رو به همراه داره، تغییر ادراک، احساسات و رفتار. پس متوجه شدیم که مکانیزم‌های دفاعی یک استراتژی روانشناختیه که توسط افراد به صورت ناخودآگاه در برابر اضطراب، پریشانی و تهدیدهای عزت نفس به کار میره و ممکنه فرد اصلا ازش خبر نداشته باشه. این مکانیزم‌ها به صورت خودکار عمل میکنن و باعث تغییر ادراک و احساسات و رفتار افراد میشن. ریشه های مفهوم مکانیزم های دفاعی در نظریه فروید، اما بعدها مفهوم مکانیزم های دفاعی توسط افراد دیگه گسترش بیشتری پیدا کرد. در این ویدیو ما میخوایم در مورد مکانیزم های دفاعی که در نظریه فروید است صحبت بکنیم. در اصل کاهش پریشانی روانی و حفظ تعادل درونی در افراد که این مکانیزم ها به صورت ناخودآگاه عملی می شود، نه به صورت خودآگاه. یعنی فرد از انجام دادن اینا با خبر نیست، ولی به صورت ناخودآگاه برای حفظ اضطراب و حفظ عزت نفسش از اونها استفاده میبره. این هم اضافه کنم که به طور کلی مکانیزم های دفاعی یا سازگار هستند، تطبیقی هستند یا ناسازگار هستند. تمایز بین مکانیزم های دفاعی سازگار و ناسازگار خیلی مهمه. مکانیزم های دفاعی سازگار مثل شوخ طبعی و نادوستی باعث مقابله موثرتر و انعطاف پذیر روانی بیشتری در ما میشه، اما مکانیزم های ناسازگار مثل اجتناب یا پسرفت و چیزهایی که توی این ویدیو میخوایم راجعشون صحبت بکنیم میتونن مانع رشد عاطفی و عملکرد بین فردی بشن. تشخیص تفاوت این دو دسته خیلی مهمه و افراد سالمتر از مکانیزم های دفاعی سازگار استفاده میکنن. بریم سراغ مکانیزم های دفاعی رایج در نظریه فروید. اولی انکار بخشی از واقعیت یا تمام واقعیت برای حفظ عزت نفس و کاهش اضطراب که به صورت ناخودآگاه عمل میکنه. یعنی فرد از وجود این مکانیزم چندان با خبر نیست، مثل زمانی که فرد دچار اعتیاد به مشروبات الکلیه و میگه که این مصرف مشروب برای من هیچ مشکلی به وجود نیاورده، اما واقعیت چیز دیگه ایه، اما فرد نمیخواد که این واقعیت ها رو ببینه و بپذیره. مورد دوم از مکانیزم های دفاعی رایج در نظریه فروید فرافکنیه. زمانی که شخص فکر، احساسات یا انگیزه غیر قابل قبول خودش رو به دیگران انتقال میده و اینجوری از احساس گناهش کاسته میشه. مثل فردی که داره خیانت میکنه و از این خیانت احساس گناه رو داره، در عوض شریک زندگیش رو متهم به خیانت میکنه و یه جوری میخواد سر در بیاره از خیانت کردنش. مورد سوم از مکانیزم های دفاعی عقلانی سازیه. زمانی که شخصی توضیح یا دلایل منطقی ارائه میده تا رفتار و احساسات غیر قابل خودش رو خیلی خوب جلوه بده.
مثل اون دانش آموزی که مطالعه کافی نکرده میره امتحان میده، امتحانش هم میفته، ولی در نهایت میگه که سوالاتی که طرح شده ناعادلانه بوده، سخت بوده و دلیل عدم موفقیتش توی امتحان رو میندازه گردن استاد. میرسیم به یکی دیگه از مکانیزم های دفاعی در نظریه فروید، رگرشن، رگرس یا بازپسروی یا پسروی. چه زمانی اتفاق میفته این مکانیزم؟ زمانی که فرد در یک شرایط استرس‌زای بسیار شدیدی هست، دوران سختی رو پشت سر میگذاره و رفتار شبیه رفتار دوران نوجوانی یا حتی دوران کودکیش میشه. مثل یک بزرگسالی که توی شرایط استرس‌زای شدید شروع میکنه به ناخن جویدن یا مکیدن انگشت شستش. یه پژوهش جالبی رو میخوندم، افرادی که دچار ورشکستگی مالی میشن یا دچار تهدید جانی میشن، شکل خوابشون عوض میشه و شبیه دوران کودکیشون، دوران جنینی میخوابن، یعنی به پهلو و دست و زانو جمع، همینطوری که توی تصویر میبینید. یا خیلی گرایش دارن به اینکه لحظات بیشتری رو در خانه مادریشون یا کنار خانواده، کنار پدر مادرشون سپری بکنن با اینکه سنشون زیاده. مکانیزم بعدی اینتלקچوالیزیشنه. زمانی اتفاق میفته که شخص به جای اینکه بپردازه به احساسات منفی اون اتفاق، سعی میکنه که به صورت منطقی با این قضیه کنار بیاد. مثل زمانی که دکتر بهش تشخیص سرطان میده، میگه تو سرطان داری، اما ایشون به جای اینکه واکنش احساسی داشته باشه، میشینه راجع به سرطان تحقیق میکنه و اینجوری به صورت منطقی با قضیه کنار میاد. مکانیزم دفاعی بعدی از نظریه فروید ریاکشن فورمیشن هست یا مکانیزم دفاعی وارونه سازی. در واقع معکوس کردن احساساتی که ما نسبت به یه فرد داریم و خودمونم از این قضیه با خبر نیستیم و به صورت ناخودآگاه این اتفاق میفته. من همیشه توی جلسات این مثال رو میزنم. من یکی از مراجعینم فوق‌العاده یک خانم هدفمند توی زندگی بود که توی تحصیلش، توی کارش موفق بود و اهداف خیلی بلند پروازانه رو داشت. واقعاً هم خیلی باهوش بود، اما ایشون ازدواج میکنه و بچه دار میشه. داستان حاملگی و بچه داری باعث میشود که ایشون از اهدافش دور بمونه و یه جوری جلوی پیشرفتش گرفته میشه. به بنده مراجعه میکنه و مشکلش این بود که شدیداً به پسرش وابسته شده و همینطور پسرش رو به خودش وابسته کرده. داستان برمیگرده به ریاکشن فورمیشن. یعنی وقتی که ما میبینیم این خانم به خاطر بچه دار شدن نتونسته به اهدافش برسه، دچار ناکامی شده. این ناکامی باعث تجربه هیجان خشم شده، خشمی که نسبت به چه کسی دارد؟ نسبت به بچه خودش داره. اما به عنوان مادر نمیتونه اینو بپذیره که از دست بچهش خشمگین باشه. این خشم رو میاد ریاکشن فورمیشن میکنه، تبدیلش میکنه به عشق و محبت بیش از حد و این گونه باعث میشه که وابستگی صورت بگیره و توی اعماق ناخودآگاهش یه جوری از اون بچهش انتقام میگیره. تو نذاشتی که من به اهدافم توی زندگی برسم و به دنیا آوردنت من نتونستم به اهدافم توی زندگیم برسم. حالا من تو رو انقدر وابسته خودم میکنم که بشی یه شخصیت وابسته ضعیف که تو هم نتونی رشد بکنی و توی زندگیت پیشرفت کنی. مکانیزم دفاعی بعدی سابلیمیشن یا تسلیط. یعنی چی؟ یعنی نسبت دادن شهوات و امیال فردی غیر قابل قبول به فعالیت‌های مورد قبول فرهنگی، به یک سری ارزش‌های مورد قبول فرهنگی. مثل یک آقایی که برای ثوابش میره چند تا زن صیغه میکنه و توجیهش اینه که من دارم به این خانم ها لطف میکنم، اینا نیاز مالی دارن و با ازدواج موقت با این خانم ها من دارم زندگیشون رو سر و سامون میدم و برای ثوابشه که دارم این کارو میکنم.
این فرد در حال استفاده از مکانیزم دفاعی سابلیمیشن هست یا تسلیم. مکانیزم بعدی سرکوبه. فرد نمیخواد که با یک سری افکار و احساسات و خاطرات روبرو بشه، پس اونا رو سرکوب میکنه و میفرسته توی ناخودآگاهش و اجازه پردازش هوشیارانش رو بهشون نمیده و هر چیزی که باعث یادآوری اون خاطرات یا اون افکار و احساسات شود رو انکار میکنه، سرکوب میکنه و اجتناب میکنه ازش. و مورد نهایی مکانیزم دفاعی جابجاییه که فرد احساسات مثبت یا منفی که بیشتر اینجا احساس منفی هست رو به فرد دیگه ای انتقال میده. مثل یک کارمندی که توی محیط کارش داره کارش هم خوب انجام میده اما توسط رئیسش مورد بدرفتاری قرار میگیره، مورد بی‌احترامی قرار میگیره، نسبت به رئیسش خشم داره اما این خشمش رو نمیتونه ابراز بکنه، میاد توی خونه و سر همسرش خالی میکنه این خشمو، همسرش هم سر بچه‌هاش خالی میکنه این خشمو و بچه‌هاش هم سر اسباب بازیاشون این خشمو خالی میکنن. جابجایی بیشتر در هیجان خشم صورت میگیره اما ممکنه در احساس محبت و عشق هم اتفاق بیفته. این شد مکانیزم‌های دفاعی در نظریه فروید. فهم مکانیزم‌های دفاعی یک بینش با ارزشی رو به ما میده تا بتونیم رفتارمون رو کنترل بکنیم، احساسمون رو کنترل بکنیم، ببینیم که این رفتاری که از ما سر زد آیا ریشه در مکانیزم‌های دفاعی داره یا نه یک رفتار هوشیارانه است که با عقل و منطقمون، با انتخابگریمون اون رفتار رو انجام دادیم. سود و زیانی که این وسط میکنیم خیلی مهمه. این رفتار ما به سود و زیان چه کسی هست؟ آیا به خودمون یا بقیه آسیب میزنه یا خیر؟ این بینش‌ها میتونه ما رو کمک بکنه در مسیر رشدی که برای خودمون پیش گرفتیم. هر چقدر که ما بپردازیم به رشد خودمون، بپردازیم به روبرو شدن با نقص‌های خودمون، پذیرش اونا و رفع این نقص‌ها، همونقدر توی زندگیمون تاثیر مثبتش رو، توی روابطمون تاثیر مثبتش رو می‌بینیم و در نهایت احساس خوب و خوشبختی رو داریم اگر بتونیم که واقعیت‌ها رو ببینیم، واقعیت‌هایی که برای اکثر آدم‌ها سخته دیدنشون، روبرو شدنشون، پذیرششون. یک شهامت بزرگی رو میخواد روبرو شدن با این نقص‌های درونی. خیلی خوشحال شدم که تا انتها با من همراه بودین. در ویدیوی بعدی میپردازیم به روش درمان خاص فروید یا همون روانکاوی کلاسیک. حتما سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید تا اگر ویدیوی بعدی آپلود شد ما از دست ندید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.